ببینید تستوسترون هورمون جنسی مردانه است و کمبود اون باعث ناباروری مردان، اختلال نعوذ و از بین رفتن میل جنسی در اونها می شود. اما تستوسترون چیست و چه کاربردی داره؟ هورمونیه که توسط بیضه ها در حالت عادی تولید میشه. تستوسترون مسئول رشد مناسب ویژگی های جنسی مردانه. تصور میشه که در مردان تستوسترون تعدادی از عملکردها رو در کنار تولید اسپرم تنظیم میکنه و اما این دارو در قالب قرص، کرم و آمپول وجود داره و آمپولش آمپول تستوسترون انانتات رو داریم، آمپول تستوسترون پرپیونات رو داریم، اما آمپول تستوسترون سایپیونات رو داریم، اما فرم داروخانه‌ای اون و تایید شده اون تستوسترون انانتات هستش که به راحتی در داروخانه ها در دسترس هستش. کاربردها شامل افزایش میل جنسی، افزایش توده استخوانی، کم شدن توزیع چربی اندازه و قدرت عضله و تولید گلوبول قرمز هستش. بدون مقادیر کافی تستوسترون مردان نابارور میشن و این به این دلیله که این هورمون به رشد اسپرم بالغ کمک میکنه. این هورمون علیرغم اینکه هورمون جنسی مردان است، در تراکم استخوان و قدرت عضلانی در زنان هم میتونه نقش داشته باشه. با این حال مقدار زیاد این ماده میتونه باعث تاسی، ناباروری و مشکلات زیاد دیگری بشه. اما مغز و غده هیپوفیز سطح تستوسترون رو کنترل میکنن. قبلا هم گفتیم هیپوفیز با ترشح دو هورمون FSH و LSH این دستور رو به بیضه ارسال میکنه که شروع کنه به ساختن تستوسترون و حتی ساختن اسپرم. اما زمانی که به هر شکلی از طریق خارجی تستوسترون رو وارد بدنتون کنید، چرخه LH و FSH قطع خواهد شد و دیگر هیپوفیز به بیضه این دستور رو نخواهد داد و بلافاصله ترشح تستوسترون به صورت نرمال در بدن شما قطع خواهد شد. اما اول بپردازیم که چرا تستوسترون میتونه پایین باشه و بعد بگیم که اگر خواستید استفاده بکنید و در چه شرایطی استفاده بکنید برای این قطع شدن رابطه غده هیپوفیز و بیضه چه چاره‌ای باید اندیشید. دلایل شامل آسیب، عفونت یا از بین رفتن بیضه ها، شیمی درمانی یا پرتو درمانی، ناهنجاری های ژنتیکی مثل سندروم کلایف-لنتر و هموکروماتوز یا آهن زیاد در بدن، اختلال در عملکرد غده هیپوفیز یا هیپوتالاموس و بیماری های التهابی مثل تارکویدوزه که بیماریه که باعث التهاب ریه ها میشه. اما داروها و به ویژه هورمون هایی که برای درمان سرطان پروستات و داروهای کورتون استفاده میشن هم باعث از بین رفتن تولید طبیعی تستوسترون در بدن میشن و بیماری های مزمن مثل نارسایی مزمن کلیه، سیروز کبدی، اعتیاد به الکل یا چاقی هم میتونن باعث کم شدن تستوسترون بشن، چرا که توده چربی خودش میتونه باعث تولید هورمون استروژن بشه و استروژن هم که سرکوب کننده تستوسترون. اما توی بدنسازی گاهی استفاده میشه که به اون کاری نداریم. برای اختلال نعوذ اگر استفاده بشه قطعاً باید به تجویز پزشک باشه، یعنی شما باید تحت آزمایش قرار بگیرید، علت مشکل اختلال نعوذ شما مشخص بشه و اگر علت اون کمبود هورمون تستوسترون بود قطعاً پزشک فرمی از تستوسترون، حالا چه به صورت خوراکی چه به صورت تزریقی که در ایران معمولاً به صورت تزریقی چون فرم خوراکی مستقیم تستوسترون رو نداریم برای شما تجویز میشه و شما باید آمپول تستوسترون انانتات رو تهیه کنید و بزنید. خب این که قطع میشه رابطه بین LH و FSH و بیضه و در واقع رابطه بین غده هیپوفیز و بیضه، این چه چاره ای داره؟ ببینید اول بگم که تاسی که ایجاد میشه در اثر تستوسترون به دلیل ژنتیکیه و اگر شما مجبور به استفاده خارجی تستوسترون اون هم در دوزهای بالا بشید به احتمال خیلی زیاد برای تاسی سرتون حتی با راهکارهایی که قبلا اشاره کردم بهش چاره‌ای نمیتونید بیاندیشید و
اگر ژنتیکش رو داشته باشید موهای شما خواهند ریخت و میتونید به فکر کاشت مو باشید. در رابطه با اون که هیچی. اما در رابطه با هیپوگونادیسم که در واقع همون توقف بیضه در ساخت تستوسترون و اسپرم و کوچک میشه، شما تنها راهی که دارید این هستش که گنادوتروپین انسانی رو تهیه بکنید یا HCG و در حین تزریق آمپول تستوسترون HCG که در واقع همون هورمون LH و FSH هستن رو تزریق بکنید. اما HCG که در داروخانه پیدا میکنید دوز 5000 و شما نهایتاً باید هفته‌ای 100 واحد از این 5000 واحد رو مصرف بکنید که خب این کار سختیه. اگر تونستید دوز 1500 رو پیدا بکنید که فبها، اگر نه باید با یک ضرب و تقسیم ساده دارو رو تقسیم بکنید به دوزهای 100 واحدی و یا حتی کمتر و در طول هفته مصرف بکنید، چون مصرف زیاد LH و FSH میتونه حساسیت گیرنده های LH و FSH رو از بین ببره و به گونه‌ای باعث بشه که دائما بیضه شما بیکار بمونه و حتی بعد از قطع مصرف تستوسترون هم به دلیل اینکه گیرنده های LH و FSH کار نمی‌کنن بیضه شما در حالت خواب به سر ببره و از بین بره و برای جلوگیری از این موضوع تنها چاره‌ای که هست همین هستش. امیدوارم که روشن و واضح این بار بیان کرده باشیم خطراتش رو، خطرات مصرف خارجی تستوسترون، خیلی چیزهای دیگه هم میتونه باشه، مشکلات کبدی میتونه به وجود بیاره، البته فرم تزریقی اون کمتر، مشکلات کلیوی میتواند به صورت غیر مستقیم باعث حمله سرطان ها بشه. اما تشخیص پزشک در شرایطی که آزمایش کلی داده برای شما و برای شما دوز مشخصی تعیین کرده قطعا اشتباه نیست و دیگه در اون شرایط مجبور به استفاده از این آمپول هستید و جلوی خیلی از عوارضش رو میتونید بگیرید. در رابطه با جلوگیری از عوارض کبدی ما میتونیم مصرف زردچوبه رو داشته باشیم که حاوی کورکومین هستش و یا داروهایی که میتونن به سلامت کبد کمک بکنن. در رابطه با کلیه آب زیاد مصرف کردن و همچنین تحت آزمایش پزشک قرار داشتن و در صورت بروز مشکل استفاده از داروهای مدر یا ادرارآور که خب به ندرت پیش میاد این مشکل. در رابطه با تاسیش کاری نمیشه کرد. در رابطه با مشکلات هورمونیش عرض کردم خدمتتون چگونه میتونید عوارضش رو جلوش رو بگیرید و بعد از مصرف تستوسترون در جایی که دیگه لازم نباشه مصرف بکنید دوره‌ای برای پاکسازی پزشک شما برای شما در نظر خواهد گرفت که یا داروی کلومیفن سیترات یا تاموکسیفن رو خدمت شما میده برای پاکسازی و شما باید علاوه بر اونها از یک داروی مثل لتروزول که آنتی آروماتاز هستش و استروژنی که به واسطه تزریق تستوسترون، چون بخشی از تستوسترون که تزریق می‌کنید تبدیل به استروژن میشه، از بین میبره و بعد از اون دوباره یک آزمایش هورمونی میدید و هر آنچه که بالا و پایین باشه دوباره پزشک برای شما راه چاره خواهد اندیشید، اما بدون توصیه پزشک هرگز به سراغ این دارو نرید که عوارض جبران ناپذیر خواهد داشت. امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت و دور از انواع بیماری ها باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا یار و نگهدار شما.